قاف زبر ق، میم زبر م، قام، را میم دو زبر رم، قمرم، میم پیش مو، قمرم مو، نون یا زیر نی، قمرم منی، را دو زبر رن، قمرم منیرا، قمرم منیرا، عین زبر ع، ذال الف زبر ذا، عذا، با نون دو زبر بن، عذابا، نون کاف پیش نک، عذابا نک، را دو زبر رن، عذابا نکرا، عذابا نکرا، میم الف زبر ما، لام لام دو زبر لل، مالل، لام پیش لو، ماللو، با زبر با، ماللوب، دال دو زبر دن، ماللوبدن، ماللوبدا، حمزہ خا زبر اخ، ذال زبر ذا، اخذ، تا را دو زبر تر، اخذتر، را الف زبر را، اخذتر را، با زیر بی، اخذتر رابی، یا زبر یا، اخذتر رابیہ، تا دو زبر تن، اخذتر رابیة، اخذتر رابیہ، یا واو زبر یو، میم زبر ما، یوم، حمزہ زیر ای، یوم ای، ذال یا دو زیر ذی، یومئذی، یا واو زبر یو، یومئذی یو، میم دو پیش من، یومئذی یوم، یومئذی یوم، نون واو پیش نو، حا واو دو زیر حیوں، نوح، واو زبر و، نوح و، عین الف زبر عا، نوح وعا، دال دو زیر دن، نوح وعاد، نوح وعاد، کاف زیر کی، تا کھڑی زبر تا، کیتا، با میم دو زیر بم، کتابم، میم پیش مو، کتابم مو، با یا زیر بی، کتابم مبی، نون دو زیر نن، کتاب مبین، کتاب مبین، شین یا زبر شی، حمزہ نون دو زیر ان، شیء، نون پیش نو، شیء نو، کاف پیش کو، شیء نکو،
را دو زیر شیء نکر شیء نکر